نشست ایالات متحده و روسیه بین رؤسای جمهور دو کشور برای 16 ماه جون در ژنو بعد از نشست ناتو در بروکسل تنظیم شده است. رهبران دو کشور مسائل مرتبط با نگرانی‌های دو طرفه به شمول کنترل سلاح، تغییر اقلیم و بازگرداندن ایران به توافق هسته‌ای را بحث خواهند کرد. قصر سفید ملاقات بایدن با پوتین را با وجود اقدامات اخیر بلاروس متحد روسیه تایید کرده است. رئیس جمهور بایدن همچنین در نظر دارد تا مسئله بلاروس را مطرح کند و نگرانی‌های شدیدمان را بیان کند. به روز یکشنبه الکساندر لوکاشنکو رئیس جمهور بلاروس متحد پوتین دستور داد تا یک طیاره مسافربری حامل رامان پراستاویچ خبرنگار منتقد حکومت بلاروس از هوا برگشت داده شود. آنچه لوکاشنکو انجام داد خطرناک بود. آن کار دزدی هوایی و دهشت افغانی هوایی بود. بنابراین باید مکافات برای این کار باشد و من معتقد هستم اتحادیه اروپا به سرعت واکنش نشان داده و در مورد آن صحبت کرد. استفاده از میدانهای هوایی اتحادیه اروپا و حریم فضایی آن اتحادیه را برای بلاویا شرکت هوایی بلاروس منع کرد. این تعذیرات قابل ملاحظه است. مسکو نقش داشتن در این رویداد را رد کرده است. بایدن این حادثه را محکوم کرد و گفت او از تلاش مردم بلاروس برای دموکراسی حمایت می کند. لوکاشنکو در بلاروس برای 27 سال است که در قدرت است. برخی جمهوری خواهان امریکا می گویند این اقدامات بایدن کافی نیست. بن ساسی یک تن از سناتوران جمهوری خواه ایالات متحده در بیانیه گفته است که در عوض برخورد با پوتین مانند یک بدماش، بایدن به او پایپلاین نورد استروم 2 را می دهد و اقدامات خود را با نشست با وی قانونی می سازد. ما ملاقات با رئیس جمهور روسیه را به حیث یک پاداش تلقی نمی کنیم. ما آن را به عنوان بخش حیاتی دفاع از منافع ایالات متحده می پنداریم و رئیس جمهور بایدن با ولادیمیر پوتین به خاطر اختلافات دو کشور دیدار می کنند، نه غیر آن. ایالات متحده برای چندین سال است که برای متوقف کردن پایپلاین گاز نورد استروم 2 بین روسیه و آلمان کار کرده است. حکومت بایدن تعذیرات را بر شرکت‌های روسیه دخیل در این پروژه تقریبا تکمیل شده وضع کرده است، اما حکومت بایدن جریمه‌ها بر شرکت آلمانی که آن را نظارت می‌کند رفع کرد و می‌گوید که این کار در مطابقت با تعهد آن برای تقویت روابط بین آمریکا و اروپا است. حکومت بایدن باید واقعا اروپایی‌ها به ویژه آلمانی‌ها را با خود داشته باشد. تاکتیک روسیه همیشه تضعیف کردن رابطه بین آمریکا و اروپا بوده است و حالا وقت آن است که اروپایی‌ها با همدیگر باشند و از تلاش بایدن حمایت کنند. قصر سفید گفت بایدن همچنین تهاجم مسکو به اوکراین را مطرح خواهد کرد، اما تاکید ورزید که حکومت بایدن در صدد اعاده قابل پیش بینی بودن و ثبات در روابط آمریکا و روسیه است. محمد احمدی، تلویزیون آشنا، صدای آمریکا، واشنگتن.